در دل دربار پادشاهی شاعری بود که با یک قصیده نه تنها جایگاه ملک الشعرا را رو بود، بلکه پرده از خیانتی بزرگ برداشت. در روزگار پرشکوه شاهان سلجوقی که شعر نه زینت سخن بلکه ابزاری برای رسیدن به جاه و مقام بود، در دربار سلطان سنجر حکایتی رقم خورد که نشان داد هوش، ذوق و شرافت بالاتر از نیرنگ و حسادتند. داستان پیشرو روایتی است از شاعر بزرگ انوری و برخورد زیرکانش با ملک الشعرای حسود دربار. با ما در افسانه‌های کهن پارسی همراه باشید تا این قصه پندآموز را با هم مرور کنیم. حکایت ملک الشعرای حسود، سلطان سنجر و قصیده انوری. سلطان سنجر ملک الشعرایی داشت که در فنون و رموز شعر استادی ماهر بود، اما حسادت بی‌درمان او را رنج می‌داد. او هرگز تاب نمی‌آورد که شاعر دیگری با توانایی و هنر خود به دربار سلطان راه یابد و مورد لطف او قرار گیرد. هر شاعری که قصیده‌ای در مدح سلطان می‌سرود و با هزار امید نزد ملک الشعرا می‌آورد تا به واسطه او به حضور سلطان شرفیاب شود، با مکر و فریب او روبرو می‌شد. ملک الشعرا چنان حافظه قوی داشت که با یک بار شنیدن تمام قصیده را حفظ می‌کرد. پسرش با 2 بار شنیدن و غلامش با 3 بار شنیدن آن را از بر می‌کردند. وقتی شاعری از راه می رسید و قصیدش را برای ملک الشعرا می خواند، او پس از پایان قصیده به شاعر می گفت: بیهوده رنج کشیده ای. من مدتها پیش این قصیده را در مدح سلطان سرودم. سپس خود قصیده را همانطور که شنیده بود می خواند. بعد به پسرش اشاره می کرد و او نیز می خواند و در نهایت غلامش آن را تکرار می کرد. شاعر بیچاره حیران و دست خالی باز می گشت. این حقه مدتها ادامه داشت و هیچ کس از شیوه نادرست او باخبر نشده بود. ماجرای حمام و انگیزه انوری. در آن زمان حکیم انوری در بلخ مشغول تحصیل علوم بود و کمتر به شعر می پرداخت. روزی از بلخ به مرو سفر کرد و در آنجا نیز به کسب علم ادامه داد. از قضا روزی همسر انوری به حمام رفت. در همان روز ماه پرور خانم همسر ملک الشعرا نیز در آن حمام حضور داشت. همسر انوری با دیدن خدم و حشم و تجملات همسر ملک الشعرا شگفت زده شد و از یکی پرسید: این خانم محترم همسر کدام یک از بزرگان است؟ پاسخ شنید: این بانو همسر ملک الشعرای سلطان است. همسر انوری خواست نزدیک او برود، اما کنیزکان پیش آمدند و او را با سیلی و ضربه از خود راندند و گفتند: ای بی‌ادب، با چه جرأتی چنین جسارتی کردی؟ این اتفاق خاطر همسر انوری را مکدر کرد و با خود اندیشید که هنر شعر چه مقام و منزلتی دارد که زنان شاعران چنین با جاه و جلال زندگی می کنند و علم چه پست و بیمقدار است که زنان عالمان این گونه خوار و حقیرند. او با خود گفت: شوهرم از این کار و پیشه چه سودی برده که اینقدر خون دل می خورد؟ چه زمان نحس و ناموافقی بود که من چنین شوهر فرومایی و بیمایه انتخاب کردم. کاش زن شاعری بودم تا موقعیت و جایگاهم ارتقا یافت و امروز این گونه خوار و بیکس نبودم. با رشک و غمی که از این خواری به دلش نشسته بود، چون به خانه آمد چادر خشم بر سر کشید و به انوری رو کرد و گفت: تا کی باید با نحوست تو روزگار را این گونه تلخ و تیره بگذرانم و در این خانه غمگین خوار و ذلیل باشم؟ انوری گفت: انشاءالله خداوند درهای وسعت و رزق و رفاهیت را بر روی همه ضعیفان و بینوایان بگشاید، اما با تلاش ما قفل چاره باز نمی شود. همسرش ماجرای حمام، شکوه همسر ملک الشعرای و سیله هایی که خورده بود را برای انوری تعریف کرد و قسم یاد کرد که اگر شاعری پیشه خود نکند و برای او نیز چنین اسباب و اساسی فراهم نسازد، از او طلاق خواهد گرفت.
انوری با چندین دلیل و استدلال خواست نظر او را برگرداند، اما نتوانست. با خود اندیشید که شعر نیز از جمله کمالات است و عیبی ندارد. او به همسرش گفت: خاطرت جمع باشد، به خاطر تو قبول کردم، از این پس به این کار بپردازم تا تو نیز چون همسر ملک الشعرا محترم شوی. قصیده انوری و ملاقات با ملک الشعرا. تا آن زمان انوری کمتر شعر گفته بود، اما طبع موزونی داشت و گاهی فرد یا رباعی می سرود. آن شب با توکل به خدا شروع به سرودن قصیده‌ای در مدح سلطان سنجر کرد که مطلعش این بود: گر دل و دست بحر و کان باشد، دل و دست خدا یگان باشد. شاه سنجر که کمترین خدمش، در جهان پادشه نشان باشد. او تا صبح قصیده را به پایان رسانید. انوری که از نیرنگ ملک الشعرا با خبر بود، با خود اندیشید: ممکن نیست بدون اینکه ملک الشعرا این قصیده بلیغ را ببیند آن را به حضور سلطان ببرم. اگر به دست او برسد ممکن است آن را از خود کند و دیگر نتوان از پس چیر دستی او برآمد. بهتر است ابتدا قصیده بی معنی و بی محتوا بسازم و همان روز در پیش او بخوانم. شاید به سبب آن قصیده مرا به حضور سلطان ببرد و در آنجا قصیده اصلی خود را که در بیان قناعت، سخاوت، همت و آفت حسد است بخوانم. او بلافاصله قصیده بی ارزش و بی معنی سرود و هر دو را نوشته در بغل گذاشت و لباس مبدل پوشید و نزد ملک الشعرا شتافت. اتفاقا در آن هنگام جمعی از بزرگان به دیدن ملک الشعرا آمده بودند. انوری پیش آمد و سلام کرد و گفت: ای ناظم نکته‌دان، تا زمانی که شاعر دیوان ایجاد شب و روز را در صفحات روزگار نگارش می‌دهد، هموار غزل وجود موزون شما از مطلع تا انجام به ابیات مروت و انصاف آراسته بوده است. نکات دیگر ضعیفان نیز از ناخن عیب جویان در امان باد. بنده یکی از بازرگانان متاع والای موزونیت و شاعری هستم. در بساط توانایی خیالم انواع سخنهای رنگین به هم میرسد و مرا قهقر طاس شاعر میخوانند. از گلشن خیالم غنچه‌ای شگفت‌انگیز از قصیده‌ای در مدح سلطان شکفته است که حالا دستاویزی برای دیدار سلطان قرار دادم و آوردم تا با کمک شما به نظر سلطان رسانم. ملک الشعرا از لباس نامتعارف و حرکات عجیب او متعجب شد و گفت: ای برادر، حقا که طبقه شعرا اکنون به سبب امثال تو به مراتب عالیه رسیدند و زر شعرا امروز رواج یافته. چون تو صرافی پای در دارالعیار سخندانی گذاشته ای، چرا شاعران را بدنام میکنی؟ بگو که از فنون مسخرگی آگاه هستم. کلام تو وصف استعداد تو را می نماید و نیازی به ستودن خود نیست. عقل متکلم از کلامش پیداست، از کوزه همان برون تراود که در اوست. انوری گفت: ای نور چهره بینش و دانش، درست گفتی، اما هر بیشه گمان مبر که خالی است، شاید که پلنگ خفته باشد. ملک الشعرا از این حاضر جوابی شگفت زده شد و با خود اندیشید که قصیده‌ای که این مرد گفته از دو حال خارج نیست: خوب است یا بد. اگر خوب باشد همانند دیگران مسیر او را نیز مسدود خواهم کرد. اگر بد باشد او را به حضور سلطان میرسانم تا بخواند و در آن صورت قدر و منزلت سخن و شعر من نزد سلطان چندین برابر خواهد شد. ملک الشعرا گفت: اکنون قصیده را بخوان. انوری تومار قصیده بی‌معنی را از بغل درآورد و به دو زانو نشست و راه نفس پاک کرد و گفت: همه گوش فرا دهید. اول شروع در آیه چشم زخم کرده، بعد از آن گفت: سزنجل راز عکس بحر صبح من سحر بندد، حزبر طمطراق خواب را بر چوب تر بندد، کلیسای مدحرج را صدف در مغز خارا زد، ترنج طبل سنجر را قفس زیر سپر بندد، قمر را توتیای کهکشان زیر زبان دارد، که مجنون را چرا وامق به غوغای نظر بندد. چون انوری قصیده بی معنی را به پایان رسانید، ملک الشعرای حاضران بزم بی اختیار خندیدند و گفتند: این مرد عجب مایه خنده است و ترکیب مندی های عجیبی بافته است. امروز باید او را به خدمت سلطان ببریم.
سپس از راه ظرافت به سلطان عرض رساندند که شاعری تازه از بلخ آمده و قصیده‌ای در مدح سلطان سروده که خالی از قرابت نیست. اگر اجازه باشد او را بیاورند. سلطان موافقت کرد. پیروزی انوری و پایان کار ملک الشعرا. کسی را فرستادند و انوری را حاضر کردند. انوری فوراً لباس خود را تغییر داد و با ظاهری آراسته نزد سلطان رفت. او ابتدا سلطان را ستایش کرد و سپس قصیده‌ای را که شب قبل سروده بود از بغل بیرون آورد و شروع به خواندن کرد. گر دل و دست بحر و کان باشد، دل دست خدایگان باشد. چون انوری متن قصیده را خواند، رو به ملک الشعرا کرد و گفت: ای سرورم، من مطلع را خواندم. اگر این قصیده زاده طبع شماست، تتمه را بخوانید تا مبادا بنده از ملازمان شما دزدیده باشم. سلطان حاضران از این اعتراض متعجب شدند و گفتند: چگونه ممکن است 2 نفر یک قصیده را سراسر توارد کنند؟ انوری گفت: این روزها چنین رسمی شدی و در این مدت در این ولایات چنین اتفاقاتی بسیار افتاده است. ملک الشعرا چون وضعیت را چنین دید، متوجه شد انوری با تدبیری زیرکانه نقشه‌ای کشیده است. انوری کل قصیده را خواند و سلطان و حاضران بسیار او را تحسین کردند. سلطان بسیار خوشحال شد و گفت: فی الحقیقت در این مدت چنین قصیده زیبایی از هیچ شاعری نشنیدم. او به انوری اشاره کرد که در مجلس بنشیند و او را با انعامهای فراوان شاد کرد. انوری برخاست و گفت: اگر اجازه دهید حقیقتی را بیان کنم. سلطان اجازه داد. انوری گفت: افسوس که حسودان بدنام و افراد بی حیا باعث بدنامی بزرگان و سد راه بهره‌مندی ضعیفان و حاجتمندان گردند. در این مدت آوازی احسان خداوند عالم و خاص او مردم را به دریافت عنایات بی‌دریغ این درگاه فرا خوانده. از هر سو شاعران بسیاری با امید فراوان قصایدی در مدح خداوند گفتی و می آمدند که بهره‌مند شوند. اما ملک الشعرا با فریبکاری راه آنها را بست و قصیده هایشان را به نام خود به شما تقدیم کرد. پاداش گرفتان بینوایان دست خالی و ناامید بازگشتند. بنده از اهل شاعری نیستم، اما خداوند برا مأمور کرد تا شما را از خیانت او آگاه کنم و انتقام آه و دود دل چندین دلخسته را از او بگیرم. سلطان از حیله ملک الشعرا متعجب شد و فرمان داد تا او را زندانی کنند و مقام ملک الشعرایی را به انوری واگذار نمود. انوری با عزت و شادکامی تمام به خانه رفت و همسرش را از ماجرا آگاه کرد و گفت: حالا می توانی با خوشحالی به حمام بروی. خلاص آنکه رفته رفته کار سخنوری انوری رونق گرفت و دستگاه ثروت و مکنت فراوانی به دست آورد و یکی از بزرگترین شاعران عصر خود شد. اگر از این حکایت شنیدنی لذت بردی و دوست داری با داستان‌های واقعی شگفت‌انگیز و پندآموز از تاریخ و ادب ایران بیشتر آشنا بشی، همین حالا کانال افسانه‌های کهن پارسی رو سابسکرایب کن. هر 3 روز با یک افسانه، یک حکایت تاریخی یا یک روایت فراموش شده در کنار شما خواهیم بود. نظرت درباره هوش انوری و نیرنگ ملک الشعرا رو توی کامنت ها بنویس و اگه تجربه‌ای داری حتما به ما منتقل کن و یادت نره که ما توی این کانال فقط قصه نمیگیم، بلکه ریشه های و عبرت ها رو هم زنده میکنیم. یاد داشته باشید که هر تاریکی پایانی دارد و هر ظلم مکافاتی. پس هرگز از دادخواهی و تلاش برای حقیقت باز نایستید که نصرت الهی نزدیک است. حق یارتان.